سلام دوستای عزیز، سارا هستم. شما رو بسیار خوش آمدید میگم به این ویدیو. امیدوارم است مرجع هستین، جور و خوب و سرحال باشین و تشکری میکنم از اینکه ویدیو رو بر دیدن انتخاب کردین. موضوع ویدیو امروز ما در مورد آموزش یک آهنگ بسیار زیبا از احمد ظاهر عزیز است که مطلعش است امشب از باده خرابم کن و بگذار بمیرم. تشکری میکنم از دوستانی که این کانال با کامنت های زیبای خود ساپورت میکنن، لایک میکنن و امیدوار هستم که بتونن که این ویدیوها را همچنان با دیگه دوستا شیر کنن. میریم و دوستای عزیز شروع میکنیم. این آهنگ زیبا در هارمونیک ماینور اسکیل جو شده دوستای عزیز، یا راگ کهروانی که در این آهنگ گا و دای ما کومل و یا فلت هستند، دیگه نوتای شد هستند. البته در ملودی ازی همچنان تیور ما استفاده شده. شعر ازی از جای ما خواندم که آقای شهریار هستند، اما ما وقتی در دیوان از اونا دیدیم این شعر پیدا کردن نتونستم. البته دقیق من نمیفهم که شعر از کی است و همچنان در قسمت کمپوزیشنش معلومات ندارم. دوستای عزیز اگر شما میفهمیدین ما را همچنان در جریان بانین. میریم ما شروع میکنیم دوستای عزیز. این آهنگ ما میخوایم که از سی بخوانم. راگ کهروانی و یا هارمونیک ماینور اسکیل اگر ما سی بخوانیم چه رقم شکل داره؟ سا ری گا ما پا دا نی سا نی دا پا ما گا ری سا. انتروی آهنگ و انترلودش یک رقم از دوستای عزیز. آهنگ با اینمی انترو شروع میشه، قسمی شروع میشه که از سی ماینر کورد شروع میشه. البته دوستای عزیز در وقتی که انترو و انترلودش نواخته میشه ریتم گده می باشه، یعنی سرعت زیاد است. وقتی که آهنگ خوانده میشه کهروا میشه، یعنی تمپوش آهسته میشه دوستای عزیز. که من امکانات ندارم ما در هر دو آلت همو کهروا استفاده میکنیم، ولی کسی که طبل نواز داره همراه خود در وقت ملودیش گده میشه، یعنی سرعت تیز میشه و در وقتی که میخونه سرعت کم است که امو کهروای عادی است. البته کهروا در ایندی اونا گده ندارن، کلش کهروا میگن. خب در افغانی کهروایی که سرعتش زیاد شد، تمپویش زیاد شد، او را باز میگن گده. آهنگ از اینمی سی میجر کورد شروع میشه، اما فرست انورژن یعنی اینمی پای ما میای اینجا اینطور. خب ما اگر دو پاره میگیریم به خاطر که کورد ما پر بیایه. امشب از باد پرگه، امشب از باد خرابم کن و بگذار بمیرم. یک فلری که استفاده میشه قسم از امشب از باده خرابم کن و بگذار بمیرم. امشب از دفعه دومش دگه نمیره، اینجا دمه میریم. امشب از باده خرابم کن و بگذار بمیرم.
شرابم کن و بگذار بمیرم. این فلری که در بین استفاده میشه امی هسته. غرق دریای شرابم کن و بگذار بمیرم. امشب از باده خرابم کن و بگذار بمیرم. این میلودیش بود دوستای عزیز که گفتم انترو و انترلودیش یک رقم است. انتری آهنگ همچنان از اینمی سی ماینر کورد است، اما سکند انورژن ای سا و گای ما رفته ده های اکتفینتر. ولی ما میتونیم از اینجا شروع کنیم. هر رقمش که بر شما آسان است که دست کدام کورد انتر میگیرین یا ای رقم میگیرین. انتره از پش رو میشه دوستای عزیز. قصه عشق بگوشه من دیوان چی خوانی. قصه عشق بگوشه من دیوان چی خوانی. بس کن افسانه و خوابم کن و بگذار بمیرم. دوستای عزیز حالا من را یک انگشت کار میکنم. قصه عشق بگوشه من دیوان چی خوانی. قصه عشق دفعه دوم یک نوت بالاتر میشه، از گ بود آلب ما میشه. قصه عشق بگوشه من دیوان چی خوانی. بس کن افسانه و خوابم کن و بگذار بمیرم. همین تمام آهنگ از دوستای عزیز. در این آهنگ یک رنج صدای بسیار بسیار کلانکار است دوستای عزیز. اگر کسایی که تمرین ندارن و رنج صدایشان و زیاد نیست تمرین صدا نمیکنن، این آهنگ ایچ نخوانن، برزیک میتونه که به گلون خودشان صد موارد کنن. ریتم از این آهنگ دوستای عزیز 4/4 تایم سیگنیچر است. میریم و در کهربا در تمپوی 50 ما ایره تمرین میکنیم. امیدوار هستم که شما با بزرگواری خودتان کاستی های ویدیو رو ببخشین لطفا دوستای عزیز.
امشب از باد